ترور رئیس برنامه های وزارت شهرسازی، توافق حکمتیار با رئیس جمهور غنی، ترور 6 محافظ خط آهن در هرات، و در اخیر مشاور امنیت ملی میگوید که طالبان از 1 سال به این سو از ملاحمت الله احوال ندارن. به نام خداوند بخشاینده مهربان. برای آگاهی از اخبار جدید روز چینل وان سمارت را سابسکرایب نمایید. پارستود می نویسد حکمتیار روی چند مسئله با رئیس جمهور غنی به توافق رسیده است. رهبر حزب اسلامی افغانستان اعلام کرد که در نشست 3 جانبه اخیرش با اشرف غنی و حامد کرزی در خصوص 8 مورد مسائل این کشور به توافق رسیدند. با گزارش رادیو دری با نقل از شبکه خبری طلوع نیوز، گلبدین حکمتیار امروز 1 شنبه در نشست خبری رهایی تمام زندانیان طالبان و حزب اسلامی از زندانهای دولت افغانستان، اعلام آتش بس پس از اجرای شدن آن، تصمیم گیری درباره تمامی مسائل کلان جامعه به ویژه انتخابات و ایجاد دولت انتقالی را از جمله موارد به توافق رسیدن نام برد. با گفته حکمتیار، اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان قرار است این مسائل را به زودی رسانه‌ای کند، همزمان با ادامه تلاش ها برای تسریع روند صلح افغانستان. مشاور امنیت ملی رئیس جمهور افغانستان روز شنبه گفت شورای عالی دولت تنها در امور صلح فعالیت خواهد داشت. حمدالله محب افزود شورای عالی مصالحه ملی افغانستان نیز گفت شورای عالی دولت باید در همه امور دخیل باشد و رهبری روند سال از صلاحیت های این شورا است. اشرف غنی گفته است قرار است ترکیب شورای عالی دولت در همین هفته نهایی شود. پارسوده همچنان می نویسد ترور رئیس برنامه و بودجه وزارت شهرسازی و اراضی افغانستان. رئیس برنامه و بودجه وزارت شهرسازی و اراضی افغانستان توسط افراد مسلح ناشناس در شهر کابل ترور شد. با گزارش رادیو دری و نقل از فارسی، فردوس فرامرز سخنگوی فرماندهی پلیس کابل با تایید این رویداد گفت که عارف الله عارف حوالی ساعت 9 صبح امروز 1 شنبه 9 جوزا در منطقه نیازبیگ از مربوطات ناحیه 5 شهر کابل ترور شده است. فرامرز افزود که تفنگداران ناشناس 1 نفر دیگر را به اسم عبدالرازق نیز در این منطقه زخمی کردند و جزئیات بیشتر این مورد ارائه نکرد، اما تاکید کرد که این قضیه تحت بررسی قرار دارد. در همین حال داوود تنها مدیر رسانه های وزارت شهرسازی و اراضی در صحبت با روزنامه اطلاعات روز ترور رئیس پلیسی و پلان این وزارت را تایید کرد و جزئیات ارائه نکرد، اما گفت که پیکر عارف الله عارف امروز در مربوطات ناحیه 5 شهر کابل تشکیل می شود. هنوز شخص و یا گروه مسئولیت این رویداد را بر عهده نگرفتند. این در حال است که خبرگزاری 8 صبح می نویسد 6 نیروی پلیس محافظت عامه که مسئولیت تامین امنیت خط آهن خواف هرات را بر عهده داشتند در هرات کشته شدند. مقام های محلی این ولایت می گویند که این رویداد عصر روز شنبه 8 ثور در ولسوالی غوریان اتفاق افتاده است. منابع امنیتی می گویند حادثه زمان اتفاق افتاد که موتر حامل نیروهای محافظت عامه با
ماین کنار جاده برخورد کرده است. یک مقام معتبر امنیتی در هرات با خودداری از ذکر نامش به روزنامه اشت صبح میگوید مدیر سربازان پلیسی محافظت عامه در منطقه هتل غورک آماج انفجار ماین قرار گرفته است. سید وحید قتالی والی هرات کشته شدن 6 نیروی محافظت عامه را در این ولایت تایید میکند، اما جزئیات بیشتری در این مورد ارائه نمیکند. قطعه سیوم خط آهن خواف هرات چند ماه پیش از طریق ویدیو کنفرانس با حضور رئیسان جمهور افغانستان و ایران گشایش یافت و همزمان کار بخش نخست قطعه چهارم آن نیز آغاز شد. نیروهای پلیس محافظت عام مسئول امین و تامین امنیت خط آهن خواف هرات هستند و پیش از این نیز چند بار آماج حملات طالبان قرار گرفتند. تهدیدهای امنیتی یکی از مهمترین نگرانی در مورد این پروژه مهم زیربنایی بوده است. همچنان اشت صبح کابل نوشته است که حمدالله محب مشاور امنیت ملی کشور میگوید که گروه طالبان از 12 ماه به این سو از ملاحبت الله رهبر این گروه احوال ندارد. او روز شنبه 8 جوزا در نشست خبری مسئولان ارشد امنیتی هیچ معلومات نیست که هیبت الله هست یا نیست، نه کسی صدایش را شنیده و نه کسی با او دیده. معلومات استخباراتی هم این را تایید میکنن. پیشتر منابع موثق از شهر کوئته بر روزنامه اشت صبح گفته بودند که ملا هیبت الله آخوندزاده رهبر گروه طالبان یک جا با ملا مطیع الله رئیس استخبارات و حافظ عبدالمجید مسئول مالی این گروه در انفجار در پاکستان کشته شدند. زمان دقیق این رویداد مشخص نیست، اما روزنامه های پاکستانی این موضوع را به نشر رسانده بودند. طالبان این گزارش را تایید نکردند. از نشانی رهبر طالبان پیام به مناسبت عید چند پیش نشر شد. این پیام کتبی بود. این گروه درباره اظهارات مشاور ملی امنیت چیزی نگفته است. تشکر از این که تا آخرین ویدیو با ما بودید. منتظر پیشنهادات و انتقادات سالم شما هستیم. تا ویدیوی دیگر بدرود. الله حافظ و یار و نگهدار شما باد.